به یه شکلی شاید خود نقاشی کاری که ما می‌کنیم بهانه باشه برای راه رفتن. خود نقاشی که خیلی مهم نیست که مثلا من نقاش باشم یه چیز، این کاری که من میکنم آخر میخوام ببینم کی هستم. هر کسی تو کار خودش همین فکر میکنه، همین جستجو میکنه دیگه. حالا من چون نقاشم که الزاما آرتیست نیستم، مثل چیزای دیگه من این رو بلد شدم. کاش مثلا احتمال داره یه چند سال دیگه اصلا به نظرم بیاد یا نقاشی نباید بکنم، یه کار دیگه باید بکنم. توی مسیری که دارم میرم فکر کنم خب من این رو رفتم بعد نرسیدم، شاید یه چیز دیگه منو برسونه. خیلی خودش برام اونقدر اهمیت نداره که سالهای قبلتر داشت. فکر میکنم مثلا هر کاری باید باعث بشه من یه مطلبی رو متوجه بشم، یه چیزی رو متوجه، حداقل برای خودم، یعنی تو درون خودم درک کنم ضعفم و قوتم. و این هر بار سخته، چون هر بار مواجه میشم با یه قسمت پنهانی که نمیدانستم و این نمیدونم خیلی دوباره باید بگردم پیدا بکنم چه کار باید کرد. من باور دارم خیلی صبر مهمه تو کار ماها. نمیشه، عرض کردم میونبر نداریم ما اصلا. حتی تو کاری که خودم میکنم میونبر ندارم. دوباره یه بوم سفید همونقدر برای من ناآشناست که دفعه پیش، دفعه قبل، دفعه بعدش همینطوری. هر بار هم تجربه من اضافه میشه، هم توقعم، هم تازه میفهمم اشکالاتم کجاست. یعنی هر بار اشکال بخواد رفع کنید به قد دفعه پیش سخته، مگر اینکه آدم فقط به تکنیک فکر کنه، یه کاری رو بکنه به محض اینکه آدم برای خودش متوقعه که این کارم به یه جایی برسه. یعنی در واقع خود کار دیگه مهم نیست، اون سیری که آدم میکنه، در واقع سلوکش بیشتر مهم است. به سوالاتی که دارم میخوام برم پاسخ بدم. ببینید ما چاره ای نداریم الا یه چیزایی رو اول آدم بپذیره. اولش من باید بپذیرم که تو این جغرافیا زندگی میکنم، باید بپذیرم که تاریخ من اینه، باید بپذیرم به نظر من که زبان من این زبانه، من باید بپذیرم دینم این دینه. اینا رو نمیتونم نپذیرم. وقتی پذیرفتین تازه خب میگه حالا خب اینها چه به وجود میآورد. یا وقتی شما پذیرفتین یا باور کردم که اینها هست، حداقل من باور دارم که این هست، بعد نگاه میکنم محصولی که در اومده در گذشته و بهش آدم‌ها اعتنا میکنن و براشون جذابه، بر مبنای ایناست. هر کدومش نفی کنیم اون یکی به وجود نمیاد. شما بهترین کارهای ما تو هر عرصه‌ای که میبینید باور کردن این چیزا رو. یعنی طرف قبول کرده که اینجاست، قبول کرده که آقا این دین، این زبان، این جغرافیا، این تاریخ رو داره. من نمیتونم فکر کنم من تو یک کشور دیگه تو اروپا به دنیا اومدم ادای اونو در بیارم برای اینکه به نظر بیام. مثلا من مبانی هنر تجسمی خوندم، هنر تجسمی هم همینه که غربه، ولی خب وقتی آدم میفهمه خب پس خودم کجا بودم. باید بری جستجو کنی تازه خودت پیدا بکنی. این دوتا رو که کنار هم میذاری تازه میفهمی که آها چه چیزاش میتونه به درد هم میخوره که یه چیز ثانویه به وجود بیاد. من خیلی مواقع این سوال خودم میکنم، راستی اونی که انجام میدید واقعی خودت حقیقتاً باور داری بهش یا خیر؟ یعنی موقع مثلا من از حافظ میگم خیلی جذابه، راستی قبولش داری؟ یعنی وجداناً خودت چیز داری نسبت بهش میفهمیشه خیر؟
خیلی مواقع واقعا این سوالای درونی من اصلا راجع به نقاشی نیست، راجع به اینکه واقعا چقدر به اون چیزی که فکر میکنی حداقل سعی میکنی انعکاس پیدا کنی تو بیرون واقعا نزدیکی. خیلی مواقع نیستم، نزدیک نیستم، ولی واقعا آرزو دارم بشم. هر چیزی که به نظرم درسته رو سعی میکنم انجام بدهم، ولی هی فکر میکنم آیا اون کاری که من انجام نمیدم از خودخواهی منه یا نه. خودخواهی به معنای درستش نمیگم، اون قسمت که آیا اصطلاحاً نفس منه که اون داره این کار انجام میده یا نه واقعاً اگر کسی نباشه نبینه من باشم و من واقعاً انجامش میدم یا خیر. یه وقتایی فکر میکنم انجامش میدم. برام مهم نیست به من میگن مجسمه بلدی یا نه، نقاشی بلدی یا نه، ولی برام مهمه که طراحی رو بفهمم. واقعا آرزو دارم بتونم تو عمرم طراح خوبی بشم، با کمترین وسیله ممکنه هم هست، و اگر یه موقعی شد میدونم میشود اتفاق جدیدی انداخت. اون میتونه کاربردهای مختلف پیدا کنه، خیلی خیلی سخته ولی امیدوارم بشود، چون گاهی که یه بارقه‌ای میزنه میفهم ها شدنی است. جالبیش هم یعنی اینه که هر بار که یه چیزی به وجود میاد بعد از اون تازه ضرورت اجراشو و اینکه چگونه این بتونم عرضه کنم ایجاد میشه. خود اون یک چیز دیگه است. مثلا شما پرنده‌ای که نشون دادم چون نگاه کنی، اونی که اینجوری نمیشه عرضه کرد، اون من چه جوری باید عرضش کنم که عرضه صحیحی باشه. خود اون یک ماجرا داره. آدم میتونه بگه ریختگری میکنم، این کارو میکنم، یه هزار تا در انتخاب ما بینش که این درست ترین انتخاب باشه و خود اون یک ماجراست. این که عرض میکنم ولی اینقدر این ماجرا برام جذابه که امیدوارم همیشه با امیدواری، برای همینم صبح تا شب تقریبا کار میکنم. این سوالو باور میکنید همیشه از برای خودم توصیه دائما رضا وقت کمه، خیلی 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 کمه. چون ببینید من سرم اونجا موندم 52 سالم شده، یعنی اصلاً چیزی نیست که بخوام با همه آرزوها بود، با همینه که اینو قبول نداری اون خوب نیست، با من ببین حالا این کارهایی خواهم کرد، بعد که نه گذشت هیچ کاری هم نتونستی بکنی، هیچی. اصلا فکر نکنید که افق خیلی بلندی جلوتونه، به مجردی که سرتون به جنبونین تمام شده ها. خیلی خیلی زمان کمه و آرزوهای آدم خیلی زیاد. آرزوهاتون رو محدود کنید ولی بهش جدی بپردازید. هرچی محدودتر کنید راحت‌تر به نتیجه میرسید. هرچی اینو دامنش رو وسیع کنید نمیشه. اینا باید ضرورت داره دیگه، آدم باید خودش رو بشناسه ببینه واقعا کدومش اولویت داره کدومش نه. اینا دیگه هزار تا مشکلی هست که بعد ایجاد میشه. آدم شده خیلی کار سختیه، واقعا سخته. یعنی آدم کار میکنه که به هر حال آدم شیم.